سلام دوستان، وقتتون بخیر باشه. با یه ویدیو جذاب دیگه ساخت تستر شبکه همراهتون هستیم. تا آخر ویدیو همراه من باشید تا نحوه ساختشو کامل و درست ببینید. لایک و سابسکرایب هم فراموش نکنید، بزنید تا بریم. خب دوستان، زمانی که سوراخ کاریتون روی پیویسه تموم شد، الان قرار پای LED روی پیویسه قرار ده. خب پای کوتاه منفی یا پای بلند مثبت. و اگر اطلاعاتی در مورد LED ثابت نداری، من در همین چنل آموزش ساخت LED ثابت رو گذاشتم، قسمت اولش رو گذاشتم. برین هم لینکش دیسکریپشن و هم داخل کانال، برین اونو نگاه کنید. بزنید برین ادامه ویدیو رو هم نگاه کنید. این پای مثبت منفیش درست بچین، پای منفی سمت دیواره سمت چپ بشه و مثبت سمت اون که جا زیاد برین باید بشه.